من از قبل میدونستم که به این کار راضی نیستی. عکس منو بهشون نشون ندادی. نمیخوای من ازدواج کنم. بس دیگه. این کارا چیه میکنی؟ ببین دخترم، صورت اون دختر شبیه نامزد قبلی شهزاده. دلیلش همینه. خدا کنه همونطور که نامزد قبلیش مرد این یکی هم بمیره. تو چرا اون دختر معصومو داری نفرین میکنی؟ توی این دنیا همه خوب و معصومن به جز من، مگه نه؟ تو هم معصوم به دنیا اومده بودی، اما نمیدونم الان چت شده. برای آخرین بار میگم مامان، اگه ازدواج من و شهرزاد جور نشه، بعدن مرده منو پیدا میکنی، واقعا خودمو میکشم. ای خدا چی کار کنم؟ مگه میشه با قسمت جنگی؟